الله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى. خب حکایت مارگیر و اژدهای افسرده بود. اصل داستان در رابطه با اعتماد نکردن بر نفس و اینکه نفس انسان تا لحظه موت اون سرکشی و اون بغاوت در اصل و نهاد این نفس وجود داره. حالا شاید توی مراحلی این نفس خورده رام بشه، سرکوب بشه، در اثر تقویت ایمان با یه نهضت ایمانی مثل جماعت‌های تبلیغ، هم نشینی یک انسان صالح و کثرت ذکر الله یا هر چیز دیگه، این نفس یه خورده رام بشه، یه خورده کنترل بشه. اما اون خاصیت بالقوه نفس که سرکشی هست، بغاوت هست، تفرعن هست، فرعون صفتی هست، این باقیه در وجود نفس. و هر زمانی که اون مقتضیات نفس و اون لوازم سرکشی براش مهیا بشه، اون موقع دیگه عابد چند صد ساله مثل ابلیس رو هم تباه میکنه. اون موقع یه عارف نامآور و مستجاب و دعوه مثل بلعم باعور رو هم تباه میکنه. و اون موقع دیگه هر که میخواد باشه با هر چقدر زرنگی و چستی و چابکی در مقابل این نفس تباه میشه و برباد میشه. خیلی ها در طول تاریخ به این نفس اعتماد کردن، خوراک این نفس رو، غذای این نفس رو براش مهیا کردن و احساس کردن که ما دیگه از اون چیزهایی که باعث سرکشی نفس هست، بدی نفس هست، ما دیگه در امان هستیم. همین که اعتماد کردن، نفس اونها رو در حقیقت شکست داد. خیلی ها رو ما دیدیم مثلا در عرصه های دعوت الله ازشون کار گرفته، خیلی ها توسط اونها زندگیشون عوض شده، داعی بودن، مبلغ بودن و خدمت‌های ارزنده دینی انجام دادن. اما یه جاهایی رسید که همین افراد از نفسشون ضربه خوردن. به گفته حضرت مولانا سعید احمد خان که یکی از اکابر دعوت هست و ایشون در مدینه منوره مشغول فعالیت بودن، از فضلای دارالعلوم دیوبند و از افرادی که مستقیم حضرت مولانا الیاس رحمت الله تعالی علیه رو، حضرت مولانا محمد یوسف رو ملاقات کرده بودن و در مدینه منوره داشتن فعالیت میکردن. ایشون میفرمایند که دو چیز اسباب سرکشی نفس برای یک داعی هست، برای یک مبلغ هست. کلی خدمات دینی کرده، کلی خدا ازش کار گرفته، کلی منشأ خیر بوده و خیلی ها به دستش هدایت شدن. اما دو چیز میتونه داعی رو تباه کنه، یکی در حقیقت تکبر هست و دوم چشم چرانی هست. داعی وقتی به نفس خودش مطمئن شد و خودش رو از چشم چرانی ها حفاظت نکرد، دوم داعی وقتی به خودش مطمئن شد و غره و فریفته خدمات دینی خودش شد، احساس کرد دیگران برتره، احساس کرد که در حقیقت یک سر و گردن از دیگران بالاتره، حق غیبت به خودش داد، حق در حقیقت قضاوت کردن دیگران رو به خودش داد، تحقیر دیگران رو به خودش داد. این در هر مرحله که باشه محروم میشه و رانده میشه. الله حفاظت بکنه همه ما. و همینطور خیلی ها رو ما شنیدیم عالم بودن و عارف بودن، حتی خدمت‌های دینی ارزنده کردن، هزاران نفر به دست اونها توبه کردن، مثل شیخ صنعا که قصهش مشهور، حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریا رحمت الله تعالی در کتاب ام الامراض این رو میاره. همینی که هر مجلسش، هر محفلش
صدها و هزاران انسان در جلسش توبه میکردن و برمیگشتن. خودشون تو یکی از این سفرهاش به یک زن هندویی تو حفاظت نکردن نظر و چشم به یک زن دختر هندویی چشمش افتاد و فریفته او شد، عاشق او شد و نهایتاً او ازش خواست که باید دست از اسلام بکشی و بایستی دین منو قبول کنی و نهایتاً کارش به جایی رسید که با همون عصایی که تدریس میکرد سالیان سال و صدها و هزاران نفر به دستش توبه کرده بودن و انسانهای کامل شده بودن، نه تنها صالح بلکه از مجالس او مصلح و افرادی که خودشون میتونستن در حقیقت باعث هدایت دیگران بشن. از جلسه او بلند شده بود، نهایتاً خودش از دین بیدین شد که باز در مراحل بعدی قصه مفصل است از این کتاب، میتونید بخونید. شاگردا نشستن براش کلی دعا کردن، به برکت دعای همون شاگردا باز خداوند توبه نصیبش کرد و همون جایگاه و مرتبه رو 2 مرتبه پیدا کرد. برحال هیچ کدوم از ما در هیچ سطحی، در هیچ جایگاهی نباید به نفس اعتماد کنیم. حضرت مولانا الیاس رحمت الله تعالی علیه فرمودن نفس خودتون رو بدترین، شومترین، مکارترین، شیادترین چیزها بفهمید که تا لحظه موت قابل اصلاح نیست. نفس خودمون رو تبرئه نکنیم، همونطور که یوسف نکرد و ما ابرئ نفسی ان النفس لاماره بالسوء الا ما رحم ربی. و حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله تعالی علیه رو دیدن که با وجود این همه خدمات دینی، با وجود این همه جایگاه علمی و عرفانی قوی که در عصر خودش داشت، یکی ازش سوال کرد چطور ما آثار عجب و خودبینی و نفسانیت رو در شما نمی بینیم؟ ایشون فرمود، یه شعری خواند، فرمود که ایمان چو سلامت به لب گور برم، احسنت بر این چستی و چالاکی ما. یعنی من الان به نفس مطمئن نیستم، بله با این چیزی که الان دارم، با این توفیقات اگر بمیرم و با همین توفیقات از دنیا برم، بله اونجا به خودم 100 تا مبارکباد میگم، ولی حالا جایی نیست که خودم به خودم نمره 20 بدم و بگم انا خیر من، من از کی بهترم، از کی بهترم. حتی این بزرگان هم بر نفس خودشون تا آخرین لحظه موت اعتماد نمی کردن. لذا این نفس خطرناکه. هر زمان که اسباب شهوترانی رو براش مهیا کردی، برای همین الله تعالی نمیگه که تلک حدود الله فلا تقربوها، اینا حدود منه، به اینا نزدیک نشید. قربان، نزدیکی. چون اگر به گناه نزدیک شدی، دوایی گناه، زمینه‌های فساد رو برای نفست مهیا کردی، همین سرآغاز هر رسوایی و بربادیه. الله تعالی در رابطه با زنا میگه ولا تقربوا الزنا، به زنا نزدیک نشید. نمیگه زنا نکنید، به زنا نزدیک نشید. یعنی اون چیزایی که قربان و اسباب و دوایی فساد و فحشاست، به اونا نزدیک نشید. چیزایی که شما رو تحریک جنسی میکنه، چیزهایی که در شما احساسات و جذبات منفی رو تقویت میکنه، چیزهایی که باعث میشه نفس شما از کنترل شما خارج بشه. چقدر عابدها، زاهدها بودن که بر نفس اعتماد کردن، تو ارتباطاتشون با نامحرم خیلی موازین رو رعایت نکردن. خب همینها هم میبینی در معرض خیلی از بدیهایی که حتی تصورش هم نمی کردن، در معرض اون فسادها قرار گرفتن. اما سرآغازش از کجا شروع شد؟ از یه اعتماد نابجا به نفس و اینکه احساس کردن که ما دیگه فرق میکنیم با دیگران، شرایط ما متفاوته و ما نفس رو سرکوب کردیم، ما دیگه چشممون پاک، دلمون صافه، ما از این رابطه متأثر نمیشیم و سر از کجا در آوردن. لذا
تا لحظه موت نباید بر این نفس اطمینان کنیم و بر اون موفقیت هایی که در راه دین به دست آوردیم و بر اون توفیقاتی که در راه دین داشتیم بر اونها الله رو شکر کنیم، اونها رو عطای الله تعالی بفهمیم، اونها رو توفیق محض الله تعالی بفهمیم، اونها رو کمال ذاتی خودمون ندونیم و خوف زوال اینها رو داشته باشیم. نبی ما دعا میکرد اللهم انا نعوذ بک من زوال نعمتک، خدایا از زوال نعمت به تو پناه میبرم. خب قدیم تو منطقه ما یه ارزش های حاکم بود، ریش سفیدا و افراد مسن و با تجربه ما میگفتن نکن، نعمت به زوال میاد، چون دیده بودن. چقدر افرادی بودن تو اوج قدرت، تو اوج ثروت، تو اوج شهرت و نامآوری، ولی خوب زندگی نکردن، از همون بلندای نعمتها و عزتها به حضیض ذلت افتادن، خار شدن. اونا با چشماشون تو زندگی دیده بودن، بنابراین اینو میگفتن نکن این کار رو که در حقیقت به زمین نخوری. خب این ماری رو دید، مولانا تشبیه میکنه این رو، مارگیری رفت تو کوه، ماری دید، این مار تو خواب زمستانی خودش بود ولی این فکر کرد مرده، ماره رو گرفت آورد تو بغداد، معرکه به پا کرد، مردم رو جمع کرد، غافل از این که این مار نمرده و این مار زنده است، فقط تو خواب زمستانی الان. حالا با مولانا همراه میشیم. مولانا میگه تا به بغداد آمدان هنگام جو، تا نهد هنگامه‌ای بر چارسو. اون مارگیر معرکه گیر که همون هنگام جو یعنی معرکه گیر به بغداد آمد تا معرکه‌ای در وسط بازار و محل گذر مردم توی چهارراهی برپا بکنه. بر لب شط مرد هنگامه نهاد، غلغله در شهر بغداد افتاد. اون مارگیر تو کنار رود دجله معرکه‌ای به پا کرد. تو شهر یه هیاهویی، یه ولوله‌ای به پا شد تو شهر بغداد که بله بیایم یه فرد اینجا آمده معرکه به پا کرده و یه اژدهای بزرگ آورده و یا مارگیر خیلی قدرتمندیه. خب اینم رجز میخوند، اینم کلی در حقیقت داستان سرایی میکرد، اینو من چطور گرفتم، اینو من چطور رام کردم، اینو من چطور فلان، در صورتی که هیچ کدوم اینو نبود. این رفته بود و اونو تو خواب زمستانی گرفته بود و آورده بود با خودش. ولی خب به خاطری که یه خورده بازارگرمی بکنه داشت از این داستان سرایی ها میکرد. مارگیری اژدها آورده است، بلعجب نادر شکاری کرده است. بیاد امروز یه چیز عجیب تو بغداد اتفاق افتاده، یه مارگیر اژدهایی رو آورده که واقعا دیگه این یک شکار عجیب و نادری کرده. ما شنیده بودیم همه چیز شکار کنن، ما صیاد دیده بودیم چیزای مختلف رو صید کنن، ولی اینو دیگه ندیده بودیم که یکی بره و یه اژدهای بزرگو در حقیقت صید کنه و بیاره اینجا رامش بکنه. جمع آمد 100,000 خامریش، صید او گشته چو او از ابلهیش. 100,000 آدم نادان و سادلو به دور معرکه این مارگیر جمع شدن و از روی حماقت و نادانی خودشون مثل خود مارگیر شیفته و مفتون اون اژدها شدن. عموما اینطوریه که آحاد توده جامعه ما هر کجا هایوهویی بشنون و هر کجا سر و صدایی بشنون و هر کجا 4 تا بوقچی باشه و یه چیزی رو بوق کرنا کنن میرن دیگه به همون سمت و خیلی راحت میبینی هم خودشون شیفته و فریفته این صداهای عجیب و غریب میشن، هم باز خودشون مبلغ این قضیه هم میشن. چند جای دیگه هم جار میزن آی چنین بود آی چنان بود، ای مشتری جمع میکنن و ای برای یه جایی معرکه به پا میکنن. این عموما خصلت آحاد و توده جامعه هست، مگر اون کسایی که به یه شعوری به یه درکی تو مسائل رسیدن و از این های و هوها و از این بوق کرنها خیلی متاثر نمیشن، تحقیق میکنن، بررسی میکنن، با عقلانیت به قضایای مختلف نگاه میکنن. جمع آمد 100,000 خامریش، خامریش یعنی احمق، نادان، دور از جمع ما. صید او گشته چو او از ابلهیش،
و اینا باز سید در حقیقت شکار همین مارگیر نادان شده بودن. منتظر ایشان و هم او منتظر، تا که جمع آیند خلق منتشر. خب این مرد مارگیر به اینم راضی نبود، میگفت خوب جمعیت خوب جمع بشه، برابر یه استادیوم بشه و من بتونم پول خوبی جمع کنم، بتونم کارکاسبی خوبی را بندازم. منتظر ایشان و هم او منتظر، همین جمع منتظر بودن، هم خود مارگیر منتظر بود، تا که جمع آیند خلق منتشر، تا این جمعیت پراکنده از جای مختلف جمع بشه، مردم هنگامه افزونتر شود، کدیه و توزیع نیکوتر رود، تعداد تماشاگران این معرکه بیشتر بشه. خب در نتیجه اون کدیه که در حقیقت گدایی و تکدی هست و پول و پله منظور اینجا هست، اون پول و پله از این معرکه گیری بیشتر بشه. جمع آمد 100,000 ژاژخواه، حلقه کرده پشت پا بر پشت پا. ژاژخواه به معنی بیهودگو یا سرا، در اینجا منظور عاطل و باطلا، بیکارا، اینایی که مثلا یه جایی یه های هوی بشه برن جمع شن. دید دیگه الان تو جامعه ما همه منتظرن با دوربیناشون، تصادف شده دوربینا دستشونه، همه جمعن، یه جایی 2 نفر دارن یقه به یقه شدن، به جایی که کمک کنه اینا رو با هم آشتی بدن، همه دارن دنبال در حقیقت شکار لحظه ها هستن و میخوان برای خودشون کلیپا قشنگ در بیارن و برای خودشون فالوور جمع کنن. حالا اصلا برایشون مهم نیست که این معرکه چی هست و چطور هست و در حقیقت تقاضای انسانی تو این قضیه چیه، الان من باید چی کار بکنم. نه، اون فقط دنبال فیلم. آقا بعضی از این صحنه ها رو اصلا فیلم برداری کردن تجاوز به حریم شخصی و خصوصی افراد، حرام، ناجایزه. تو حق نداری هر چی رو فیلم برداری کنی، تو حق نداری تو حریم شخصی و خصوصی افراد سرک بکشی، تو حق نداری با اون صحنه‌های ضد انسانی و دلخراش فیلم برداری کنی و پخش کنی تو جامعه. خیلی زشته، ولی متاسفانه امروز تو جامعه ما این یه فرهنگ ساری و جاری شده، اصلا کسی هم خجالت نمیکشه از این کار. یعنی چی؟ چرا باید همیشه دوربینا دستمون باشه منتظر هر نوع صحنه هر چی بود فوری فیلم برداری کنیم تو فضای مجازی پخش بکنیم؟ اصلا هم اینو به عنوان یک رفتار ضد ارزشی و ضد اخلاقی، حتی ضد انسانی ما بگیم فراتر از اینا کسی نمیفهمه. خیلی فکر میکنه کار عادی کرده، کار قشنگی کرده. یعنی چی این؟ اسمی چی باید بذاریم؟ برحال این کار هست تو اون زمان به نوعی، تو این زمان ما هم با این شیوه در حقیقت وجود داشته. مردم هم مولانا هم تعبیرش همینه، جمع آمد 100,000 ژاژخواه، از این آدمای عاطل و باطل و از این آدمای سلفی بگیر و از این آدمای در حقیقت بیکار. خب تو اون عصرم بود تعبیر مولانا ژاژخواه هست، یعنی آدمای لغو و بیکار دور از جمع ما همه جمع شدن. بریم ببینید چه خبر. حلقه کرده پشت پا بر پشت پا، اینطوری ازدحام جمعیتی که جای سوزن انداختن نبود، همه پاها به هم دیگر چسبیده. این مولانا میخواد بگه که خیلی یک در حقیقت معرکه سنگین و خیلی یک معرکه سختی به پا شده. ببینید یه زمانی که ما امت از خودمون یه مرتبه‌ای داشتیم، یه هویتی داشتیم، یه جایگاهی داشتیم، یه آرمان‌های بلندی داشتیم، میفهمیدیم مسلمانی چی. همین مولانا ابوبکر طایبادی که امروز همه ما طایبادی‌ها به نامش داریم افتخار میکنیم، مشهوره که پادشاه وقت اومده بود تو منطقه، گفت من میخوام ایشونو ببینم. او گفته من میخوام ببینم. ایشون رفتن بهش گفتم من یه آدم درویش و من یه آدم صوفی یه گوشه افتاده، من حقیقت کاری به دربار سلاطین و آداب شاهی و اینا بلد نیستم، ایشون اگر کار دارن لطف کنن خودشون بیان. یعنی یه زمان من مسلمان هویت همین بود، جایگاه همین بود که پادشاه زمان منو میخواست ببینه، برای او آرزو بود که منو ببینه. اما حالا ما یه سری رفتیم توی یکی از کلان شهرها، ازدحام جمعیت از سرکله هم دیگر بالا میرن و فحش و فحاشی و لط و کوب. چه خبره اینجا جمعیت چی شده؟
چه اتفاقی افتاده؟ فلان آقای سلبریتی، فلان نمیدونم آقای کاریزما، فلان چهره مطرح سینمایی اومده. خب اومده که اومده، چه شده مگه؟ چی هم از سر کله هم بالا رفتن و اینقدر لتو کوب کردن و اینقدر به قول معروف خودتو خار و خفیف کردن که چی؟ میخوای مثلا چی؟ دست بزنی بهش بعد بگی فستاوره بالکعبه؟ رستگار شدم به خدای کعبه که دستمو زدم به فلانی. چی میخوای ثابت کنی؟ اصلا چی شد؟ چه اتفاقی افتاد؟ هیچ. این یعنی جامعه رفته به سمت هیچی و پوچی، جامعه رفته به سمت عاطل و باطل بودن، جامعه رفته به سمتی که مبنای ارزش‌گذاری های این جامعه غلط شده، اشتباه شده. تو این جامعه همه چیزا وارونه شده، هیچی سر جای خودش نیست. ولی چه دلیلی داره؟ این آقایی که مدرک تحصیلش هم چقدر مگه؟ این آقا الان برای جامعه چقدر مفیده؟ این آقا الان داره چه نقش مثبتی برای جامعه ایفا میکنه؟ چه فرداهای خوبی رو برای جامعه داره رقم میزنه؟ هیچ. منی هم که دنبال هیچی این هیچ هستم، منم چی هم؟ هیچم. کند هم جنس با هم جنس پرواز. به هر حال ما اون روز این عزت ها رو داشتیم. امروز مولانا ابوبکر تا این قبرستان تایبات، نسل‌های مختلف تایبات هستن که اینجا دفنن، اما یکی اینجا هست که هنوز نامش پر افتخار و پر آوازه بر شهر تایبات هست. چرا؟ چون این تو عصر خودش به یه جایگاهی رسیده بود از کمال انسانی که حتی پادشاه زمان و پادشاه دوران هم آرزوش این بود که او بره و ایشونو ببینه. مشهوره که اون پادشاه وقت اومد رفت پیش ایشون، حتی اتاق ایشون رو جارو زد. و این ثبت تو تاریخ. ما جایگاه این بود، ما مرتبه و مقاممون این بود، ما رو با این میشناختن تو تاریخ، ما مسلمان ها رو. ولی حالا چی شدیم؟ هر چهره سلبریتی و هر به قول معروف چهره کاریزما میخواد تو هر چی، تو هر عرصه‌ای میخواد باشه، ما سر دست میشکنیم براش. برحال اینجا همینطور جمع آمد 100,000 ژاژخا حلقه کرده پشت پا بر پشت پا. یه جمعیت متراکمی و چسبیده به همی و که جای سوزن انداختن نبود که بریم این آقا مارگیره رو ببینیم. مرد را از زن خبر نیز ازدهام، رفته در هم چون قیامت خاص عام. قیامتی به پا شده و ازدهام جمعیت به حدیه که اصلا مرد توجهی به زن نداره. قاطباتی همینطور شیر تو شیر همه دور هم جمعنی که بریم این صحنه رو ببینیم. چون همی حراقه جنبانید او، میکشیدن دهل هنگامه گلو. وقتی که اون مارگیر معرکش رو به پا کرد و اعلان کرد شروع کار رو، تماشاگران هی گردناشون رو دراز میکردن و رو انگشتای پاشون میستادن که در حقیقت این صحنه رو قشنگتر ببینن. حراقه به شمشیر خیلی تیز میگن. اینجا اشاره به همینه که اون یه حرکت ابتدایی داشت برای اینکه معرکش رو به پا بکنه و یه چوبی دستش بود که با چرخوندن اون چوب این معرکه شروع می شد، یعنی این نمایش شروع می شد. و اژدها کالزمهریر افسرده بود، زیر 100 گونه پلاس و پرده بود. اون اژدها که از شدت سرما افسرده و خموده بود، تو خواب زمستانی خودش بود، زیر 100 پارچه و نمیدونم پلاس و پرده اونو پوشنده بود، مخفیش کرده بود. بسته بودش با رسنه های غلیظ، احتیاطی کرده بودش آن حفیظ. بازم از روی احتیاط یه قل و زنجیرایی آورده بود و دوربر این بسته بود که احتیاط رو بکنه. در درنگ انتظار و اتفاق تافت بر آن مار خورشید عراق. تو همین فاصله، تو همین بینی که مردم تو انتظار ایستاده بودن،
و قرار بود همه اونجا جمع بشن. اون خورشید عراق که خب این قضیه تو بغداد اتفاق افتاده بود، خورشید عراق هی داشت گرمتر میشد و میخورد به این اژدها. آفتاب گر مسیرش گرم کرد، آفتاب گرم سیرش گرم کرد، رفت از اعضای او اخلاط سرد. بالاخره اون آفتاب منطقه گرم سیر بود، تو بغداد بود، تو عراق بود. این آفتاب منطقه گرم سیر اژدها رو هی داشت گرمتر میکرد تا جایی که دیگه کم کم اون افسردگی و خمودگی از اعضای این مار دور میشد. مرده بود و زنده گشت و از شگفت، اژدها بر خویش جنبیدن گرفت. خب تا حال تصور این بود که مرده است، اما حالا هی شروع به تکان خوردن و جنبیدن کرد. خلق را از جنبش آن مرده مار، گشتشان آن یک تحیر 100,000. مردم فکر میکردن اینم یه چیز طبیعیه، جز اصل این معرکه و این تماشاست، اونا که اصلا خبر نداشتن. اما مارگیره میفهمید که اصلا قرار نبود این به جنبه، قرار نبود این حرکتی داشته باشه، چون احساس مارگی این بود که مرده. این تحیر و شگفتی که تو مردم افتاده بود اول دیدن خود این اژدها 100 برابر شد. هم اژدها آورده با این قد و قامت و با این بزرگی، همین که این واقعا داره میجنبه، حرکت میکنه. با تحیر نعره ها انگیختن، جملگان از جنبش بگریختن. نعره ها به پا شد، سر صداها به پا شد، داد و بیدادها شروع شد و پا به فرار گذاشتن. دیدن آقا جدی شد، کم کم داره تکان میخوره. می سکستو بند و زان بانگ بلند، هر طرف میرفت چاقا چاق بند. اژدها بر اثر اون سر صداها خشمگین تر شد. این همه و این سر صداها اون عصبی تر کرد، خشمگین تر کرد. اون بندهایی هم که دور برش بسته بودن یکی یکی رو داشت پاره میکرد و هر تکه‌ای از این زنجیر به جایی افتاد و چقچق این زنجیرها فضا رو یه خورده فضای ترسناکتر و وحشتناکتری کرده. بندها بگسست و بیرون شد ز زیر، اژدهای زشت غران همچو شیر. دیگه اون بندهای زنجیرها هی پاره شد. اژدها از زیر اون پلاس‌ها و اون پارچه ها و اینا اومد بیرون، یه اژدهای بزرگ مثل شیر میغوری. در هزیمت بس خلائق کشته شد، از فتاده کشتگان 100 پشته شد. مولانا میگه مردم پا به فرار گذاشتن، اما اکثر جمعیت هلاک شدن به دست همین اژدها و عده زیادی کشته شدن که از این کشته ها پشته هایی در حقیقت رو همدیگر تلمبار شد از جنازه ها. مارگیر از ترس بر جا خشک گشت. مارگیر هم که قرار بود مثلا این صحنه رو مدیریت کنه و این معرکه رو به پا بکنه، خودش هم خشکش زده بود اصلا، چون منتظر اینطور صحنه‌ای نبود، اینطور چیزی قرار نبود اتفاق بیفته، فکر می‌کردیم مار مرده است. مارگیر از ترس بر جا خشک گشت، که چه آوردم من از کهسار و دشت. من با خودش که من چی آورده بودم با خودم، این همین. گرگ را بیدار کردان کورمیش، رفت نادان سوی ازرائیل خیش. مثلا این مارگیر مثل اون میشکوریه که گرگ رو خودش دستی به سمت خودش کشوند و این آدم نادان در حقیقت خودش رو گرفتار کرد و اولین نفری هم که تباه شد خودش شد. خودش هم تباه شد، دیگران را هم تباه کرد. اژدها یک لقمه کردان گیج را، سهل باشد خونخوری حجاج را. اونی که سرشتش و طبیعتش حجاج گونه است، خب اون از کشتن ابایی نداره، کارش خونریزیه، کارش در حقیقت خونخوریه به تعبیر مولانا. حجاج صفت دیگه، لذتش همینه. به قول معروف یه چیزی دارن میگن رقص مرده، یعنی سر طرف رو یه دفعه میزدن و اون یه حرکتی داشت قبل از این که اون خونی که حالا تو بدنش خورده جریان داشت، چند قدم این طرف تلو میخورد. لذت حجاج همین بود، دیدن این صحنه رقص مرده. از رقص آدم زنده هم خیلی خوشش نمیاد، لذتش تفریحش این بود ببینه این صحنه.
نه تنها این رو بد نمیدونست و این اذیتش نمیکرد، بلکه از این صحنه حجاج لذت میبرد اینو ببینه. میگه حالا اونی که صفت باشه از خونریزی دیگه چه اصلا پروایی نداره، کارش همینه. خیش را بر استونی پیچید و بست، استخوان خورده را در هم شکست. خب یه غذای سیر خورده، اصلا انتظار این نداشت یه همه غذا براش آماده بشه. این همه رو که در حقیقت تونسته بود و بلعیده بود. عادت اون مارای بزرگ اینه که خودشونو به یه ستون محکم میپیچونن که این چیزی که خورده، تومه که بلعیده، اینو له کنه و برای هضم آمادهش کنه. خودشو به یه ستون هم پیچوند، خب این چیزایی که خورده بود اینا رو له کنه و بهتر بتونه هضم کنه. خیش را بر استونی پیچید و بس، استخوان خورده را در هم شکست. حالا مولانا از داستانش اون مسائل اخلاقی رو استنتاج میکنه. این داستان بود. اما هدف مولانا از داستانها خوشتر آن باشد که سر دلبران گفته آید در حدیث دیگران. مولانا میخواد دین رو حلوا کنه، شیرین کنه، بعد بده مخاطب بخوره. مولانا دین رو عالمانه یاد گرفته، میخواد عاشقانه تبلیغ کنه. مولانا داستانها براش هدف نیست، اما برای این که مخاطبش رو آماده کنه، برای اینکه حرف حق رو بهتر گوش بکنه. ببین خطابهای قرآنی هم وقتی ما نگاه میکنیم، اسلوب بیانیه قرآن چقدر قشنگه. مثلا اون قصه حبیب نجار در سوره یاسین که آمده، حبیب نجار نمیگه شما رو چه شده، شما چه کار دارید میکنید، کجا دارید میرید، و مالیه لا اعبد الله و مالیه منو چه شده، منو چه شده. خودشو داره نکوهش میکنه، خودشو داره مذمت میکنه. به جای اینکه به مخاطب بگه یه حرف زننده ای که تو رو چی شده، چرا تو این کارو میکنی، خودشو خطاب، منو چی شده، چرا من این کارو نکنم، چرا من این قضیه رو اتباع نکنم. نه، این اسلوب قرآن داره به ما یاد میده حکمت و بصیرت در دعوت رو. مولانا هم و گاهی وقتا خب عموما تو اساسنامه ها و قانوننامه هایی که حکام و سلاطین دارن توشو قصه نمیارن، چون اینو برای خودشون کسر شأن میفهمن. اونا قانون صادر میکنن، تهش هم مینویسن که در صورت اجرا نشدن پیگرد قانونی دارن، عمل کن نکنی همین. ولی قرآن قانوننامه، اساسنامه هست، گاهی توش تکرارم هست، گاهی توش داستانم هست، گاهی توش قسمم هست، گاهی وقتا توش خطابهای بسیار عاطفی و محبت آمیزم هست، تا نه اون رابطه‌ای که خداوند با بنده‌هاش داره تنها رابطه حاکمیت و محکومیت محض نیست، رابطه محب و محبوبیت هم هست. بنده‌هاش دوست داره الله تعالی. بنابراین این خطاب‌ها رو تو کلام خودش که قرآن قانوننامه و اساسنامه است، اما اینا رو الله تعالی توش میاره تا بنده‌هاشو به اون مسیر درست و صحیح راهنمایی بکنه. مولانا هم با یه داستان میاد مخاطبشو آماده میکنه برای اینکه حرف حق رو بهش شیرین کنه، جذاب کنه و بهش بگه. خب داستانتو شنیدی، ببین چقدر بد بود که این آقا به یه اژدها اعتماد کرد. یه اژدهایی که الان تو این فصل، تو این موسم، به صورت فصلی و موسمی با این شرایط خاص، این الان خوابیده، این احساس کرد مرده، بهش اعتماد کرد. این چقدر بد بود. خودش هم تباه کرد. یه عده زیادی هم که به این اعتماد کردن، باز اونا هم تباه شدن. حالا اون افرادی که به نفسهای خودشون اعتماد میکنند ضال و مضل میشن، یعنی گمراه میشن و گمراه میکنن. تمام این فتنه و فسادی که امروز ما تو دنیا سراغ داریم، همه میگن بمب اتم بده، بمب هیدروژن بده، همه میگن بمب افکنای فلان بده، اما اینا سلاح‌های کشتار جمعیه، اینا خیلی خطرناکه. اما اون نفس هایی که اینها رو میسازه خطرناکه. اون نفس هایی که انگشتشون رو این
کلید هاست، ماشه هاست تا اینو بچکنن و هم نوعان خودشون رو در لحظه‌ای قتل عام کنن، اون نفس ها از این بمب ها خطرناکترن، اون نفس ها از این بمب افکن ها خطرناکترن، اون نفس ها از این سلاح های کشتار جمعی به مراتب مخوفتر و خطرناکترن. در طول تاریخ اون ضربه‌ای که بشریت خوردن در وهله اول نه ضربه شمشیر بوده، نه ضربه اسلحه بوده، نه ضربه سلاح‌های کشتار جمعی بوده، ضربه‌ای که بشر در طول تاریخ خورده از نفسش خورده. یه نفسی مثل نفس هیتلر میاد، یه نفسی مثل نفس ناپلئون میاد، یه نفسی مثل نفس هالاکوخان میاد و دنبال این نفس سیری ناپذیر یه عده دیگه هم میان بهش اعتماد میکنن، بعد معرکه به پا میکنن، جنگ های جهانی را میندازن، نسل کشی ها میکنن و دنیا رو پر از دهشت و دنیا رو پر از نفرت و عداوت و کشتار میکنن. اون چیزی که از همه خطرناکتره این نفس هاست، وگرنه اون چیزی که الان در دنیا وجود داره از منابع، از ذخایر، از ثروت‌ها، خب همینی که الان موجوده الان در دنیا، اگر همینها عادلانه تقسیم بشه یه دونه فقیر هم در دنیا وجود نخواهد داشت. اگر نفس های سیری ناپذیری که اون نیم کره زمینه ولی بر این نیم کره زمین چشم دوخته و زندگی حق حیات رو فقط برای خودش به رسمیت میشناسه، توی تنازع بقای خودش رو در هلاک هم نوعان خودش میبینه، اگر اون نفسا نباشه دنیا دیگه جایی برای ناامنی و دهشت و بدی نداره. مشکل اصلی دنیای ما فقر نیست، فقر خیلی راحت ریشه‌کن میشه به شرطی که اون نفس های سیری ناپذیر اصلاح بشه. مشکل اصلی جامعه بشریت سلاح های کشتار جمعی نیست، بمب اتمی نیست. مشکل اصلی از اون افرادی هست که علمشون رو، تخصص خودشون رو، مهارت خودشون رو آوردن و در مسیر نفسانیت ازش دارن استفاده میکنن. نفسشون هم سیر نمیشه، نفسشون هم هی بیشتر میخواد، هی حلم مزید میزنه، هی بالاتر و بالاتر رو میخواد. برای همین انبیاء علیه السلام می آمدن در وهله اول تو مکتب انسانساز خودشون، تو اون یکی از مقاصد بعثتشون که تزکیه هست، تلاش میکردن تا این نفس ها رو اصلاح کنن، جهت درست بدن، اماله کنن، مسیر به نفس ها بدن و اونها رو در یک مسیر درستی هدایت کنن. اگر این نفس ها اصلاح نشه هیچ چی در دنیا اصلاح نمیشه، اینا باید درست بشه. حالا مولانا میگه از داستان نتیجه گیری میکنه، میگه نفست اژدرهاست او کی مرده است، آقای زاهد، آقای عابد، آقای عالم، آقایی که امروز توی عرصه دینی یه خورده نفستو کنترل کردی. فکر نکن نفست مرده است، فکر نکن نفستو دیگه کلن از بین بردی، فکر نکن دیگه نفستو مثل نفس فرعون سرکش نمیشه، فکر نکن بالقوه این استعداد در تو نیست که هالاکوخان بشی، هیتلر بشی، چرا در تو هم هست. قدیمای ضرب المثل عامیانه منطقه ما داشت، میگفتن دست طرف به آلو نمیرسه، میگه چیه؟ ترشه. تو دستت به آلو نمیرسه. اگر اون چیزایی که برای نفس هالاکوخان مهیا بود برای تو مهیا بشه، اگر اون چیزایی که برای نفس
هیتلر مهیا بود برای تو مهیا بشه، تو هم یکی مثل اونایی. خب تو هم یکی مثل اونایی. فکر نکن که چون توی مرحله از زندگی مثل این ماری که تو اون فضای سرد قرار گرفته بود و توی خواب زمستانی رفته بود، نفس تو هم حالا با همنشینی یه آدم صالح با حرکت توی یک نهضت ایمانی به هر حال به یه طریق این نفس یه خورده مهار شده، سرکوب شده. فکر نکن دیگه مطمئن بشی به این نفس و بگی خوبه دیگه، حالا دیگه من آدم حسابیه شدم، حالا دیگه نفس من تمام شده، حالا دیگه من نمیتونم، من دیگه از این بدیهای نفس رد شدم. نه اینطور نیست. چند صد سال عبادت کرده، نفسش تباهش کرد. برای گمراهی شیطانی دیگه نیومد. شیطانو کی گمراه کرد؟ نفسش. بعد از چند صد سال عبادت و بعد از اینکه طاووس الملائکه لقب گرفت، نفسش تو وجودش حسد آورد، نفسش تو وجودش تکبر آورد، نفسش تو وجودش انا خیر منه آورد، من از اون بهترم، فخرج فإنک رجیم، برو گم شد درگاهم بیرون. ابلیس رو کی گمراه کرد؟ شیطانی دیگه؟ نه، نفسش تباهش کرد. نفس خیلی خطرناکه. برای همین در رابطه با مولانا الیاس رحمت الله تعالی بانی دعوت تبلیغ اومده که ایشون با 3-4 نفر از علما به این منطقه رفتن برای کار دعوی اصلاحی. موقع نماز که شد مولانا تعارف این علما کردن. اون علما کم سنتر و لحاظ علمی از مولانا پایین تر. مولانا تواضعاً از روی فروتنی خواست یکی از اینا رو جلو کنه، اما هیچ کس نرفت با وجود مولانا الیاس. خود مولانا الیاس جلو شد. نماز که تمام شد، مولانا الیاس با یه چشمی پر اشک خطاب به جمع گفت شما رو به خدا به من رحم کنید. اگر در من عیبی دیدید، ضعفی دیدید، شما به عنوان دوستان من خطای منو به من بگید، ضعف‌های به من رو به من بگید، نذارید نفس من سرکش بشه، نذارید تو بدیها نفس منو از بین ببره. حتما خطاهای منو به من گوشزد کنید. من هرگز بر این نفس مطمئن نیستم. اینه نفس کش جهانی زنده کن. اگر بتونی نفس رو بکشی، دنیایی رو میتونی زنده کنی. اما شرط اولش اینه، بر این پیروز بشی. نفست اژدرهاست، او کی مرده است، از غم و بی‌آلتی افسرده است. امروز اگر میبینی یه خورده رامه، یه خورده میبینی کنترل شده است، از غم نداشتن وسایل و ابزار و آلاتی که مال تکبره، مال تفرانه، چون اونا رو نداره یه خورده آرومه. کور اگه بگه من چشم چرانی نمی کنم کماله؟ بگید نه، چشم نداری که بکنی. یا آدمی که چیزی برای جاه طلبی نداره، چیزی برای تکبر نداره و بعد تکبر بکنه، یه چیز خنده داره نمی کنه و این کمالی هم نیست. گدا گر تواضع کند خوی اوست، چاره غیر از این نداره. تواضع ز گردن فروزان نکوست، گدا گر تواضع کند خوی اوست. برای همین الله تعالی وقتی صحابه نبی رو وصف میکنه با 2 تا صفت به ظاهر متغایر و متضاد وصف میکنه. اشد رحما، میتونه اشد باشه، اشد بودن رو خوب بلده، سرسخت بودن رو خوب بلده، تکبر رو خوب بلده، اما با وجودی که اینا رو خوب بلده، رحماء بینهم، باز هم چیه؟ پر از رأفت و رحمت تو جامعه اسلامی نسبت به مسلمان ها. هر دو بعد رو داره، بعد شخصیتی. اذله در مقابل مؤمنین فروتن، اما همین اذله تو جامعه مسلمان ها با سایر مسلمان های دیگه، یا مسلمان کاملا عادی یا مسلمانی کاملا فروتن متواضع تو جامعه اسلامی داره زندگی میکنه،
اما همینی که اینجا میتونی چی ببینی؟ اینجا میتونی اینو اذله ببینی، تو میدانهای جهاد در مقابل دشمنان خدا و رسول میتونی اینو چی ببینی؟ اعزه، سرسخت و محکم و باصلابت. وقتی که انسان به یه حدی از اصلاح و تزکیه برسه، خب اون موقع میفهمه جای تکبر کجاست، جای تواضع کجاست. اون موقع میفهمه هر یکی از این توانمندی های درون خودم کجا باید استفاده بکنم، جای استفاده اینا کجاست، کجا احب لله، کجا ابغض لله، جاشو بلد میشه. از نفسانیت خودشو نجات میده، جاشو فقط میفهمه. از خودخواهی‌های خودش میاد بیرون، از نفسانیت‌های خودش میاد بیرون. ولی من نباید به نفسم اعتماد کنم و احساس کنم که دیگه نفس من تربیت شد، نفس من اصلاح شد و من همه مراحلو طی کردم. این خودش سرآغاز همه بدی هاست. اعتماد بر این نفس، تبرئه این نفس. و ما ابرئ نفسی ان النفس لاماره بالسوء. نفس اژدرهاست، او کی مرده است، از غم و بی‌آلتی افسرده است. گر بیابد آلت فرعون او، که به امر او همی رفت آب جو. آنگه او بنیاد فرعونی کند، راه 100 موسی و 100 هارون زند. اگه اون چیزایی که برای فرعون مهیا بود برای من تو مهیا بشه، شاید این نفس ما هم بگه انا ربکم الاعلی. امروز دست آقا آفتابه میدی و آفتابه داره ریاست میکنه. گفتیم خدمت عزیزان، طرف جلوی یه سرویس بهداشتی همونجا تمیز میکرد و یه پولی میگرفت، طرف تندش گرفته، روش فشار اومده که بره برای قضای حاجت، آفتابه رو که برمیداره طرف میگه قرمز رو بردار. با ولم کن تو رو خدا، بی خیال، من خیلی الان رو فشار، قرمز رو بردار. جناب بس برم من بد میشه، قرمز رو بردار. بیچاره با همون وضعیت بد و اضطراری اومد قرمز رو برداشت رفت. دوستش کنارش واسطه بهش گفت جناب چه اصراری بود قرمز رو بردار، قرمز رو بردار. حالا اون یکی دیگر رو برداشت چی میشه؟ گفت بفهمه اینجا رئیس کیه. آقا امروز با آفتابش فرعونه. آقا امروز با یه پست و مقامی، با یه منصبی، آقا با یه جایگاه بسیار بسیار کوچک، خودش یه فرعون چست. حالا چه جایی که اون همه قدرت و ثروتی که برای فرعون مهیا شده بود برای این مهیا میشد، اگه برای این مهیا میشد چی میکرد؟ آقا امروز از تمام دار و دینگ دنیا خدا بهش یه ماشین لخاته داده، با همین ماشین لخاتش تمام شهر رو به امان آورده. از دستی کشیدن و از صدای اگزوز و نمیدونم دیسکویی که عقب ماشینش نصب کرده. این آقا اگه مازراتی میداشت چیکار میکرد؟ فکر نکنیم که ما از نفسهای ما مستثناست و ما خیلی آدمای مثبت و خوبی هستیم. نه، اگه برای ما هم مهیا بشه اون چیزهایی که برای فرعون ها مهیا بوده، نفس ما هم همینقدر سرکش میشه، نفس ما هم همینقدر ادعای خدایی میکنه، نفس ما هم همینطور غیر قابل کنترل میشه. ما امروز 2 تا تعریف و تمجید نابجا میشنویم، مثل اون بنده خدایی که خرشو برد بازار بفروشه، به هر دری زد دید کسی نمیخره. آقا یه حرافی دلالی پیدا کرد، یه جور ردش کن بره اینو. اینم رفت شروع کرد تعریف کردن، آقا فرمان هیدرولیک و نمیدونم بر بدن سالم و شاسیا پلوم و نمیدونم کمکار و دست یه خانم معلم بوده میرفته میامده و هر چیزایی که میگن. تو خورجینش هم تکه نون انداخت، والله نون داره، به خدا نون داره. حالا تو خورجینش تکه نون کرده. یکی پیدا شد آدم سادالو گفت میخرم اینقدر، و این صاحب خره گفت نمیفروشم. گفت چرا؟ گفت من نمیفهمیدم این ماشین اینقدر آپشن داره.
این خره من نمیفهمم اینقدر این خوبه، نمیفروشمش. شب همون خره لنگانشو گرفت و برد خونه. ما امروز خودم میدونم چیم چی به چنده دارم، نماز صبحمو نمیخونم، اما تو خیابون خدا نکنه یه نفر به من بگه آی نور چهره صالحین در چهره این میدرخشه. یا الله، یکی منو شناخت، جبرئیلی هم نیست منو سلام کنه. بابا تو خودت یکی تو رو تعریف کرده، تو خودت نمیدونی چی، خودت نمیدونی چی به چنده داری، با دو تا تعریف خام میشی. اون فرعون که 10 نفر کنارش صبح تا شب اینو داشتن به خاطر به دست آوردن مرتبه و مقام چاپلوسی و تملق میکردن و براش میگفتن چنین و چنان، اونم بهترین ها. اگر اونایی که فرعون رو تعریف میکردن کنار تو میبود و تو رو تعریف میکردن چی میشدی؟ توی که امروز از 2 تا تعریف فلان و ایکس و ایگرگ تو جامعه اینقدر باد میکنی و گنده میشی، اگه اونا میبودن چه میشد؟ لذا بر نفسا اطمینان نکنیم و فکر نکنیم که ما دیگه به مرحله رسیدیم که از آسیب‌ها و بدی‌های این نفس حفظ شدیم. نه، وقتی پیغمبرش به این نفس اعتماد نمیکنه مثل یوسف و میگه و ما ابرئ نفسی ان النفس لاماره بالسوء، من کیم که بگم نفس من تبرئه شده است؟ کرمک استان اژدها از دست فقر. تو فقر تو نداری، وقتی اسباب براش مهیا نباشه مثل کرم کوچیک جلوه میکنه این نفس. خب وقتی چیزی دستش نباشه، وقتی چیزی در توانش نباشه، وقتی که اسبابی برای شهوت رانی و برای تکبر و برای فرعون صفتی براش نباشه، کرمه بیازار کوچک، اصلا حس میکنی که چقدر قابل ترحم این نفس، چقدر خوب شده این نفس، چقدر رام شده این نفس، چقدر اهل تهجد شده این نفس. اونجا کرمه، آرامه. کرمک استان اژدها از دست فقر، پشه‌ای گردد ز جاه و مال صقر. صقر نوعی بازه و نوعی شاهینه که خب پرنده شکاری هست، مشهوره که تو شکاراش خیلی زبر و زرنگه، ولی میگه اگر اسباب براش مهیا بشه، یعنی جاه و مال براش مهیا بشه. منافقین چرا به خودشون قره بودن؟ میگفتن این چیه مگه؟ این بچه ابو کبشه، چون کنیه حضرت آمنه چی بود؟ ابو کبشه بود. میدونیم بچه ابو کبشه از آسمان برای ما صحبت میکنه، کو پولش، کو ثروتش، کو داراییش، کو نمیدونم فلانش. عبدالله بن ابی رئیس المنافقین میگه باش برگردیم مدینه، ما عزتمندها این ذلیلا رو بیرون میکنیم اینجا. و باز میگفت لا تنفقوا علی من عند رسول الله حتی ينفضوا من حوله، ما که پول داریم دیگه خرج نکنیم برای این اصحابی که دور برش هستن و فقیرن و نادارن و دیگه بهشون ندین تا دور بر محمد رو ول کنن. الله بهشون جواب داد. شما فکر میکنید مال و جاه دارید؟ شما فکر میکنید که قره این مال و جاه مادی و دنیویتون شدید؟ ولله خزائن السماوات والارض، خزائن آسمان ها و زمین در دست الله. و شما میگید شما عزت دارید، ما عزتمندا اینا رو بیرون کنیم از مدینه. العزت لله ولرسوله وللمؤمنین، عزت مال الله است. شو چی دارید؟ چرا غره و فریفته شدید به اینا؟ این جاه مال، خدا نکنه ثروت قدرت اینا یه جا جمع بشه. اگه ثروت و قدرت یه جا جمع شد فرعون درست میکنه، الا ماشاء الله، مگر اینکه الله برای یک نفسی رحم کنه.
مگر یک نفسی واقعا دیگه به کمال اصلاح رسیده باشه. وگرنه مال و جاه، ثروت و قدرت اگر برای یک نفس فراهم شد، اون نفس فرعون میشه. چرا ابو حنیفه صاحب مذهب من و شما پست و مقام قبول نکرد؟ چرا ابو حنیفه وقتی براش مال و جاه مهیا شد اون نپذیرفت؟ حاضر شد زندان بره، حاضر شد شلاق بخوره، ولی حاضر نشد مال و جاه رو قبول کنه. تو زندان ها نهایتا جان داد، شهید شد، ولی اینا رو قبول نکرد. پادشاه وقت بهش گفت ما میخوایم قاضی القضاتت کنیم، یا به تعبیر امروزی ما بگیم میخوایم رئیس قوه قضاییت بکنیم. قبول نکرد، چون میفهمید مال و جاه چقدر خطرناکه. و قلیل من عبادی الشکور، قلیل اندکن کسایی که تو مال و جاه شاکر باشن، فرعون نشن، نمرود نشن، قارون نشن، کمن. برای همین می ترسیدند اکابر ما، چون انسان تو مسیر دین که حرکت میکنه یه مرحلش ادباره، یعنی پشت کردن همه چیز، یه مرحلش اقباله، یعنی روی آوردن همه چیز. اینقدر که بزرگان ما از اقبال می ترسیدن، از اینکه دنیا بهشون رو بیاره، پست، مقام، شهرت، نامآوری، اینقدر که از این می ترسیدن از فقر نمی ترسیدن، از اینکه دست پایین بگیرن و پایینتر، گمنامتر زندگی بکنن، از این خیلی نمی ترسیدن، چون می فهمیدن اینجا آدم نفسش ایمنتره، نفسش قابل کنترل تره. ولی مال و جاه که آمد، منصب ها که آمد، پست و مقام ها که آمد، ثروت و قدرت که آمد، این نفس سرکش میشه. این نفس دیگه کنترلش سخت میشه، دم از خدایی میزنه دیگه. اون موقع فراموش میکنه چی بوده و کجا قراره بره. بنابراین کرمک استان اژدها از دست فقر، موقع فقر و نداشتن امکانات و قدرت، یک کرمک بینوا قابل ترحم کوچک جلوه میکنه موقعی که اینا براش مهیا نیست. همین که اینا براش مهیا میشه، بعد چی میشه؟ صقر میشه. یعنی چی؟ یه پرنده شکاری بسیار وحشتناک میشه. این همون بود. اژدها را دار بر برف فراق، هین مکش او را به خورشید عراق. این اژدهای خودتو در برف فراق، برف فراق یعنی دوری از تلذذها و تنعمها و راحت طلبی های نفس رو نگه دار، تا میتونی پست و مقام های کلان قبول نکن، بترس. تا میتونی دنبال برتری جویی ها و نام آوری ها نباش. تا میتونی خیش را رنجور ساز و زار تا تو را بیرون کنند از اشتهار. زان که اشتهار خلق بند محکم است، بند این از بند آهن کی کم است. شهرت که آمد، اون موقع قدرتمندان دنیا هم کنار شهرت تو از تو میترسن. میتونستی یه آدم معمولی زندگی کنی، میتونستی یه آدم عادی که از زندگی خودش لذت میبره زندگی کنی، ولی با شهرت کاری کردی که چه؟ قدرتمندا به نوعی از تو میترسن، حکام و سلاطین، هم اسران تو و هم سن و سالان تو به نوعی با تو حسادت میکنند، و اونایی که پایین تر از تو هستن و دستشون به تو نمیرسه و آدمای پایین جامعه هستن، اونام چشمت میکنن. برای همین مولانا میگه خشمها و رشکها و چشمها بر سرت ریزد چو آب از مشکها. وقتی که دنبال جاه طلبی ها باشی، یه قشر از جامعه، پایین جامعه که چشمت میکنن با نگاه های
مغرضانه شون چشمت میکنن. یه عده دیگه که همتراز تو هستن و میبینن تو از اونا یه سرگردن داری میری بالاتر، اونا رشک و حسادت میکنن. و یه عده هم شهرت تو در خطر میبینن، اونا هم بر تو خشم میکنن. زندگی رو به کام خودت میگیری چی؟ دستی دستی چی میکنی؟ تلخ میکنی. جامعه عجیبی داریم ما. تو جامعه ما امروز حاضریم بدبخت زندگی بکنیم به شرطی که دیگران ما رو خوشبخت تصور کنن. از نگاه دیگران خوشبخت جلوه بکنیم برای ما کافیه، ولی اینکه بدبخت باشیم با 4 تا سلفی، با 4 تا عکس های مختلفی که از این طرف از سفرش میگیره، از ظروفش میگیره، از خونش میگیره، از یه ماشینی که مال خودش هست یا نیست میگیره، پخش میکنه تو فضای مجازی. که چی آقا؟ نمیدونی اینا چقدر حسادت های دیگران رو تحریک میکنه، خشم دیگران رو بر تو فرو میاره، چشم دیگران رو بر تو فرو میاره. نکن. طرف میبینی حاضر به خاک ذلت بشینه، خودشو بدبخت بکنه تا از نظر مردم چی جلوه کنه؟ خوشبخت. همون پرستیژ خوشبختا رو داشته باشیم برای ما کافیه، ولی اینکه چی باشیم؟ بدبخت باشیم. برای همینه که ما ایرانی‌ها شدیم میلیاردرهای گدا. خب یه بخشش برمیگرده به سوی مدیریت بعضی از مسئولین ما، یه بخشش برمیگرده به ما. خونش چقدره؟ 3 میلیارد، پول ایزوگام نداره. ماشینش چقدره؟ 2 میلیارد، پول بیمه شو نداره. موبایلش چقدره؟ چند 10 میلیون، شارژ ایرانسل نداره. میلیاردر هست، مصرفگرا هست، سطل آشغال چین هست، هرچی جنس بنجل چینیه داره میریزه تو خونش که ادای خوشبختا رو در بیاره، ولو این که همه این پولا هزینه بدبختی بشه. و اون موبایل قبلی که تو همه موبایل بازی میکنی با این موبایل جدیدی که الان تو دست گرفتی، اون موبایل قبلی هم 5-6 تا کلیدشو بلد بودی استفاده کنی، اینم 5-6 تاشو بلدی استفاده کنی. بریم که موبایل سامسونگ جدید آمده، شیائومی جدید آمده. خب بنده خدا تو الان یا الله از همون موبایل قدیم تا این جدید چقدر الان تو استفاده مثبت بیشتر میکنی با اینی که همه هزینه کردی؟ به خدا اون کسایی که الان نشستن تو کارخانه های اپل و سامسونگ و نمیدونم فلان به ریش من تو دارم میخندن. فقیر نون شب نداره، به فکر اینه که آقای فلانی اپل جدید زده برم بخرم، اونم نه 1-2 تا، اونم نه دست من بزرگ، دست اون بچه هم باشه. اینجا رو میگن جهان سوم، که حاضرن بدبخت بشن ولی از نظر دیگران چی جلوه کنن؟ خوشبخت. عزیزم ولش کن بخن، لبخند بزن عکس بگیره، لبخند میزن عکس میگیره، بعد شروع میکنن باز مثل خروس جنگی به سر کله هم دیگر میکنن. میشد کارکاسبیه ما تموم شد دیگه، دوربین تموم شد، حالا زندگی واقعیه، بزنیم سر کله هم. و این که ما میخوایم ما برای خوشبخت شدن خیلی چیزا داریم، ولی ما ایرانی‌ها به هر خوشبختی قانع نیستیم. ما خوشبختی‌های لاکچری میخوایم، خوشبختی‌های پرطمطراق، پر بریز به پاش. خب و نه برای خوشبختی خیلی چیزا داریم، میتونیم خوشبخت زندگی کنیم، ولی وقتی میبینیم یکی از ما خوشبخت تره، خاک بر سر این خوشبختی ما. این چه خوشبختیه که فلانی از من خوشبخت تره؟ خب و اینه که هیچ وقت به هیچ سطحی از زندگی نمیتونیم خوشبختی رو تجربه کنیم، چون اصلا ما دنبال خوشبخت شدن نیستیم، دنبال خوشبخت
تر شدنیم و این تر خیلی هزینه داره و همه خوشبختیم رو فدای این تر داریم میکنیم. نمیتونه از زندگیش لذت ببره چون میخواد یه سرگردن از دیگران بالاتر جلوه کنه. حالا این یه سرگردن از بالاتر از دیگران جلوه کردن خودش بالاترین حربه نفسه برای تباه کردن ما. دست پایین بگیر، تو عبدی، تو بندهی، تو بر بندگی آمدی، تو آمدی پیش خدا عزیز بشی، تو آمدی پیش خدا بلند بشی، تو آمدی خدا تو رو بپسنده تو این زندگی. دنبال چی؟ دنبال چی؟ چی رو میخوای به دست بیاری؟ چی رو میخوای به دست بیاری؟ اژدها را دار بر برف فراق، اژدها رو در این برف فراق دور کن از راحت طلبی ها، تنازی ها. هین مکش او را به خورشید عراق، او را نبر به سمت اون خورشید شهوت رانی و نفس پروری و جاه طلبی، به اون سمت نبر. تا فسرده می بود آن اژدها، لقمه اوی چو او یابد نجات. اگر نفس تو راحتی ها شد، لذت جویی ها شد، تو تباهی. چون نفس سیری ناپذیره. هر چی برای نفس مهیا کنی، نفس میگه حل من مزید، بیشتر میخوام، بیشتر میخوام، بیشتر. چی دیدی تا به حال شراب بخوره، به یه سطحی از شراب برسه که بگه حالا دیگه من نفسم راضی شد و راضیم من، خوب شد. همین بود دوز من، همین بود. من الان به اینقدر شراب رسیدم، تمام زندگیم شد ریلکس و خوب. هر چه به نفس میدی اینقدر میدی، فردا باز چقدر میخواد؟ اینقدر دیگه، پس فردا اینقدر دیگه، پس فردا اینقدر دیگه. یه روز دیگه میای تابلو زده انا لله و انا الیه راجعون، چه شد؟ اووردوز کرد، مرد. آخرین مرحله نفسانیت. نفسیر نمیشه، نه نفست از شهوت سیر میشه، نه از قدرت سیر میشه، نه از جاه طلبی سیر میشه، نه از ریاست طلبی سیر میشه. هر چه ببری اونو بالا، بازم میگه یکی بالاتر. به خدا برای نفس لذت جو همین کره خاکی با کل شهواتش برای یه نفر کمه، برای یه نفر. کل این کره زمین با همه شهواتش برای یه نفس لذت جو کمه. حالا که این نفسای لذت جو بشه چقدر؟ چند میلیارد. چه اتفاقی میفته؟ هم دیگر رو میدرن، پاره پاره میکنن. مات کن او را و ایمن شو ز مات. مولانا میگه نفس خودتو سرکوب کن، نفس خودتو کنترل کن. مات کن او را و ایمن شو ز مات. اون موقع از مات شدن حقیقی ایمن میشی. رحم کم کن نیست او از اهل صلات. به این نفست کمتر رحم کن، هیچ چیش نمیشه، به خدا هیچ چیش نمیشه. حضرت دکتر عبدالحی رحمت الله تعالی علیه که از عرفا هست، میگه شبی بلند شدم خواستم تهجد بخونم، دیدم خیلی سختمه، این نفس اصلا حاضر نیست که برای تهجد بلند بشه. آخر گفتم بیا با این نفس به توافقی برسیم. گفتم جناب نفس، میدونم خسته‌ای، میدونم حالشو نداری، میدونم این تهجدم فرض نیست، بالاخره بخونی خوبه، نخونی هم گناهکار نیستی، منم نمیخوام اذیتت کنم، ولی موقع اجابت دعا سلام، رحمتهای الهی به آسمان اول رسیده، الان اگه دعا کنی قبول، همین دراز کشیده، همین تو رخت خواب دعا کن. میگه نفس اینو قبول کرد. شروع کردم دعا، ربنا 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 دعا. یه خورده که خودم تقویت شدم، نفسم یکم رام کردم، گفتم نفس یکم آداب رعایت کن، همین رو بستره، همین تو تخت خواب سمت قبله. نفس اینم قبول کرد. بلند شدم رو به قبله دستام دراز کردم، دعا ربنا ربنا ربنا. یه خورده خودم لحاظ
چرتم پرید، خوابم پرید و علاوه روحانی هم یکم قوت گرفتم، نفسم یه خورده حالا داره عقب نشینی میکنه. گفتم نفس حالا این موقع شبه، الانم بالاخره برو یه سرویسی برو بیا برای خودت، راحتی خودت، خواب راحت داشته باشی، بعد برگرد بیا. رفتم اونجا، بعد گفت حالا کی همه را اومدی خوابم که دیگه تا اینجا وضوی بگیر. وضو گرفتم، بعد اومدم گفتم نفس تو رو تا اینجا آوردم، این همه تو سر من کلاه گذاشتی، امشب من سرت کلاه میذارم و تهجد رو کامل خوندم. پدرش رو در آوردم. این همه اون سر من کلاه گذاشت. دیدیم ما وقتی نماز صبح بلند میشیم ساعت میزنه تا خاموش 5 دقیقه، نفس میگه 5، اینم منم میگم چی؟ بگید قبول جناب. راست میگه، بدبخت که نمیگه نماز نخون، بدبخت که نمیگه اصلا تو بی دین باش و بی نماز باش، میگه 5 دقیقه دیگه بخواب. او چانه میزنه، منم چیکار میکنم؟ قبول میکنم. 5 دقیقه، این 5 دقیقه بعد یه وقت میبینی 20 دقیقه بعد بیدار شدی، الانه که دیگه آفتاب در بیاد بازم نفس میگه 1 دقیقه، فقط یکم چشماتو بمال، یکم قبوله. 1 دقیقه، 1 دقیقه همانو، بعد میبینی که خورشید در اومده و فلان، بگیر بخوایم از فردا انشالله. اینقدری که این نفس اینطوری سر ما کلاه گذاشت. چند دفعه با ما این کار کرده یا نکرده؟ خیلی آشناست، نه این که من میگم. اینقدری که این اینطوری سرمون کلاه گذاشته، خب یه شبی هم ما اینطوری سرش کلاه بذاریم، ما یه جورایی او رو تو مسیر طاعت و بندگی وادارش کنیم به زور. اگر دنبال اینی که نفس خودش بیاد بگه فلانی بیا بریم با هم دیگر الله رو بندگی کنیم، الان دیگه هیچ کاری هم نداری، فارغ البال و بر حالم هستی، اون روز نمیاد. هر جا هستی، تو هر مرحله زندگی هستی، به زور باید این نفس رو وادار کنی. بیانه این خودش درست بشو نیست، باید باش مجاهده کنی، باید بجنگی باش. کارت همینه، اصلا تو دنیا برای همین آمدی، کارت همینه. اینقدری که او سرت کلاه گذاشت، تو هم کلاه بذار سرش یه دفعه، تو هم فریبش بده یه دفعه، تو هم وادارش کنی یک دفعه به بندگی خدا. مات کن او را و ایمن شو زمات، رحم کم کن نیست او ز اهل صلات. اهل صلات یعنی اهل صله یا قوم خویش یا از نزدیکان، اهل بخشش که بهش عطا کنی. کانتف خورشید شهوت برزند، آن خفاش مردریگت پر زند. اگر مواظب نباشی این گرمای خورشید شهوت به نفس امارت میخوره و این نفس خفاش، صفتی که از نور خدا فراریه، تباعد میکنه، میکشانش در جهاد و در قتال. دائما در پیکار باش، دائما در حال نبرد باش. هیچ موقع فکر نکنین جهاد به نفس تمام شده، هیچ موقع فکر نکن دیگه الان نیاز نیست با این نفس بجنگ با این نفس، به زور وادارش کن. میکشانش در جهاد و در قتال، مردوار الله یجزیک الوصال. مردوار این کار رو بکن. فلاقتحم العقبه، اقتحام این گردنه‌ایه که اقتحام میخواد. اقتحام یعنی مردانه‌وار، با شجاعت، با صلابت باید بین گردنه بزنی. آدمای شلو، آدمای ضعیف و آدمایی که مس میکنن و هی دنبال اینن که شانسی اتفاقی بیاد دست ما رو بگیره، ما رو رد کنه، این آدما به هیچ جا نمیرسن. مردوار مولانا میگه، با قوت، با شجاعت. مردوار الله یجزیک الوصال، این کار رو مردوارانه بکن، الله تعالی تو رو وصال خود نصیب بکنه، آمین. چون که آن مرد اژدها را آورید، در هوای گرم و خوش شد آن مرید. تو هوای گرم و خوش اون چی شد؟ دیوی سرکش شد. لاجرم آن فتنه ها کرده ای عزیز، بیست همچنان دان که ما گفتیم نیست. اینی که ما گفتیم تو 20 برابرش کن. نفس از اینم خطرناک‌تر.
تو طمع داری که او را بی جفا بسته داری در وقار و در وفا. تو میخوای بدون مجاهده، بدون سختی، بدون در حقیقت تلاش این نفس تو کنترل کنی، مهار کنی، نمیشه. این نفس با راحت طلبی و تنازی و با خوشگذرانی و تقیب توقی بخوره و یه اتفاقی خوش بیفته تو زندگی ما، همه چیز بیفته رو ریل، نه اینطور نمیشه. مجاهده میخواد، وگر نفس به این سادگی مهار نمیشه. همون بزرگایی هم که امروز ما شما نام نیک اونا رو تو تاریخ میبینیم، با نفسشون خوب جنگیدن، نفسشون خوب مبارزه کردن. تو طمع داری که او را بی جفا بسته داری در وقار و در وفا، هر خسی را این تمنا کی رسد. برای هر آدم بی سر و پا و فرومایی این مهیا نمیشه. یه موسی کلیم اللهی بوده که الله تعالی عصایی رو براش اژدها کرده، این یه چیز وهبی است، الله بهش داده، ولی ما باید اینو کسب کنیم و به دست بیاریم. 100,000 خلق ز اژدرهای او در هزیمت کشته شد از رای او. این مرد هم خودش رو تباه کرد، هم 100,000 نفر دیگر رو تباه کرد. اگر نفس تو کنترل نکنی، هم خودتو تباه میکنه و هم یک جامعه ای از تو تباه میشه. لذا این نفس رو کنترل کنیم، این نفس رو اصلاح کنیم و راه کنترل این نفس هم عزیزان همینه که مجالس صالحین رو محکم بگیریم، با اهل همت بشینیم تا همت پیدا کنیم و تو حرکت‌های مثبت جماعت‌های تبلیغ همراه بشیم و تلاش کنیم کتاب‌های اهل همت رو بخونیم. حداقل اینه، کتاب‌های اهل همت رو بخونیم. اونا با چه همت‌های عالی به اون مقاصدشون رسیدن، این کتاب‌ها رو بخونیم و کثرت ذکر الله بکنیم و نفس رو تو راحت طلبیاش آزاد نگذاریم، نفس رو مجاب کنیم، برای امور روزمره خودمون زمان بندی کنیم و برای هر کاری که نفس میخواد انجام بده براش قانون بذاریم. ببینید هر کاری میخواد انجام بدید، تلاوت، ذکر، میخواید دعا، برای هر چی زمان، مکان، مقدار تعیین کنیم، وگرنه نفس آماده نمیشه. چیکار کنیم؟ زمان، مکان، مقدار. آقا من روزانه در فلان زمان، مثلا میگم بعد نماز ظهر مثلا یا بعد نماز عصر، در فلان زمان در فلان مکان من این کار رو تو فلان اتاق خونم میکنم، من این کار رو تو فلان کنار فلان ستون مسجد میکنم. زمان تعیین کنید، 2 مکان تعیین کنید، 3 مقدار و 5 صفحه 10 صفحه 20 صفحه یه جز قرآن تلاوت میکنم. اگر اینا رو کردید، یعنی برای هر کار، برای دعاتون روزانه دعا، تلاوت، روزانه برای عبادت‌های مختلفی که طول روز دارید، اگر زمان، 2 مکان، 3 مقدار تعیین کردید و اگر سر این نفستون آماده نشد، نفس رو چیکار کنید؟ تنبیه کنید. چطور تنبیهش کنید؟ امروز تلاوتش نکردید تلاوت، خیلی خوب، اشکال نداره، باید 20,000 تومان در راه خدا صدقه بدی. مثلا یه جوری که رود فشار بیاد. خب بعد این نفس میبینه بابا این ولکن نیست، ما رو بدبخت میکنه، 2 روز دیگه اگه این نار نخونی یارانه اوتوتو شد رفت. بعد ببین آماده میشه یا نمیشه، تنبیهش کنیم یا بگیم آقا امروز این کار نکردی، خیلی خوب نکردی، 20 رکعت نماز نافله میخونم. خب تنبیهش کنیم 20 رکعت نماز نافله میخونم. اونایی که خورده خسیسترن روشون خیلی فشار میاد، آقا اینطوری با خدا حساب کنه. خب ولی این چیزی باشه که رو نفس فشار بیاد، یا آقا امروز این وظیفه ترک شد، خب اشکال نداره، بله قبول، نفس تو نتونستی بکنی، من فردا روزم، 2 بار این کارو کنی. بعد خود نفس میگه تو رو به خدا بیخیال شو، برو تلاوتاتو بکن، بذار ما فردا بخوریم. این خود نفس آمادت میکنه، تنبیهش کنیم. چشم چرانی شد، همینطور نفس رو تنبیه کن. هر دفعه چشم چرانی یا یه مقدار صدقه یا یه مقدار نماز نافله یا روزه، 2 دفعه 5 دفعه این کارو بکنی، خود نفس میگه آقا غیر از این که نیست، مارم ببیر 2 تا چشم ببند، مثل همین اسبایی که
کنار درشگاه هستن که ما نبینیم اینجا، ما ول ما کن آقا. خود نفس بیزار از همه اینا میشه، تنبیهش کنیم میخوای درست بشه. و کنار اون عرض کردم با اهل همت بشینیم، با صالحین بشینیم، تو حرکت‌های جماعت تبلیغ همراه بشیم تا اون همت رو هم به دست بیاریم. الله توفیق عمل بده. درودی بخونیم. تو همین مسجد جناب مولانا شبای، یعنی فردا شب نه پس فردا شب انشاءالله چهارشنبه شب جلسه سیرت دارن، اعتکاف دارن، عزیزان میتونن بیان شرکت بکنن، از مجلس جناب مولانا براتی هم استفاده ببرن و علمایی که در سطح شهر جلسات تفسیری دارن، سیرتی دارن، هر جا که فکر میکنید بالاخره برای شما مناسب تره، باعث رشد، برید و استفاده ببرید انشاءالله. لا اله الا الله الحلیم الكریم، سبحان الله رب العرش العظیم، الحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وأزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلام من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرت، ولا هما إلا فرجت، ولا دينا إلا قضيت، ولا مريضا إلا شفيت، ولا ضالا إلا هديت، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. یا الله ما هفته یک مرتبه در خانه از خانه های تو جمع میشیم یا الله و برای اعلان عاجزی میایم، برای اعلان افتقار و نیاز میایم یا الله. مثل یک عبد عابق و مثل یک بنده فراری خودمون میایم یا الله. هفته یک مرتبه به دربار تو، به آستان تو، به خانه تو پناهنده میشیم یا الله. خود ما اقرار بر خطا میکنیم، اقرار بر ضعف ها میکنیم، اقرار بر سستی ها و تنبلی ها میکنیم، اقرار بر بدی های نفس میکنیم و اقرار میکنیم بر این که یا الله اون بنده ای که تو میخوای یا الله ما اون بنده نبودیم یا الله. یا الله این جلسه و این نشست ما رو از خواهرانی که در این جمع امشب، از برادرانی که در این جمع، از همه ما قبول بفرما یا الله. این مدارسه رو، این یا الله مذاکره رو که گوینده و شنونده همه محتاجن و همه برای نیاز خود اینجا جمع میشیم، الله از ما قبول بفرما یا الله. الله این رو باعث بیداری بفرما، الله این رو باعث قوت بفرما، این رو باعث بفرما یا الله که ما گام به گام، پله به پله یا الله به اون تقوایی که تو میپسندی، به اون للهیتی که تو میپسندی الله تو ما رو برسان یا الله. الله تو گلچین کن، تو منتخب کن، تو بکش، تو ببر و تو یا الله قبول بفرما یا الله که همه توفیقات از تو یا الله و همه یا الله نعمت ها فقط از جانب تو یا رب. اقرار میکنیم که ما بدون عنایت تو، فضل تو، رحمت تو، کرم تو ما هیچیم یا الله. اقرار میکنیم که لا حول ولا قوة الا بك، لا ملجأ ولا منجأ منك الا اليك یا ذا الجلال والاکرام. اقرار میکنیم که هیچ حول و توان و قدرتی از ما نیست یا الله. هر چه هست کشش توه، جذب نهان توه، فضل توه، کرم توه، بنده نوازی توه، ستاری توه، هر چه هست حلم توه، هر چه هست یا الله توفیق توه. الله ما هیچیم ربا. اقرار میکنیم که هر نعمتی که هست فقط عطای توه یا الله، فقط یا الله نوال توه یا الله. و ما اقرار میکنیم بر همه نعمت هایی که تو به ما دادی اعتراف میکنیم و اعتراف میکنیم بر این نفس بد، اعتراف میکنیم بر این نفس پر از رذالت و پر از مکاری و شیادی، بر این نفسی که یا الله اگر تو ما رو نصرت نکنی، تو ما رو مدد نکنی، تو یا الله عنایت ویژه و رحمت خاصی شامل حال نکنی، این نفس ما رو تباه میکنه ربا. الله بر ما رحم بفرما. طرفت العینی پیک به هم زدنی ما رو بر این نفس بد و شوم و نگذار. و یا الله انبیا آمدن نفوس بشریت رو اصلاح کنن، اما یا الله الان زمانه ختم نبوت یا الله
و تا قیامت دیگه نبی مبعوث نمیشه ربا، و تا زمانی که حضرت عیسی و حضرت مهدی علیه السلام بیاد دیگه این دنیا رنگ مصلح به خود نمیبینه ربا. الله در این زمانه پر فتنه، زمانی که انبیا هم نیستن یا الله، برای اصلاح نفوس بشریت الله تو بر ما و بر کل امت حضرت رسول، بر امت دعوت، بر امت اجابت، بر کل بشریت، بر بندگان خودت در اطراف و اکناف عالم الله رحم بفرما مولا. یا الله تعالی و روح بخش انبیاء علیه السلام رو، سیرت یا الله صحابه و صحابیات اهل بیت و آل رسول رو الله اون سیرت و زندگی قشنگ اونها رو جهانی کن، عام کن، رایج کن و یا الله اون رو به اطراف و اکناف عالم برسان یا رب. یا الله این جلسه ما با همه ضعف ها، کاستی ها، با همه بدی ها الله کرم کن و قبول کن، الله کرم کن قبول کن، کرم کن یا الله و با کرم خودت این جلسه ما رو با همه نقص ها و ضعف ها الله به درگاه خودت قبول بفرما. عزیزی که هر هفته در این جلسه ما شرکت میکرد، مریضی داره در مشهد ربا، اون در جمع ما هر هفته بوده، این هفته مریض داره و نبوده، درخواست دعا از این جمع کرده. الله این عزیز رو، مریض رو شفا عنایت بفرما و همه مریض های جمع حاضر رو و تمام مریض های امت رو الله شفا عنایت بفرما. الله مشکلات اقتصادی و معیشتی جامعه ما رو حل کن. الله این تورم و بیکاری و فقر رو از جامعه ما بردار. الله ابواب رزق حلال رو برای جوانان ما باز کن. الله شغلهای آبرومندانه به جوانان ما نصیب کن. الله جوانان ما که مشغول تحصیلند اونها رو در تحصیلات عالی موفق کن، مایه افتخار و عزتی برای خانواده و کل امت بگردان. و یا الله در این جمع ما هر خواهر و برادری که هر حاجت دینی دنیوی مشروعی داره الله حاجات رو برآورده کن، مشکلات رو حل آسان کن. الله اموات ما رو، اونایی که به گردن ما حق دارن، اساتید ما، مشایخ ما، والدین ما، آبا و اجداد ما، کسانی که محسن ما بودن، معلم ما بودن، در تربیت دینی ما نقش داشتن، یا الله وفات کردن، همه اونها رو غریق رحمت بفرما. اساتید و مشایخ، والدینی که در قید حیاتن رب طول عمر با عزت بده و یا الله توفیق خدمت، توفیق قدردانی، کسب فیض یا الله از والدین، از اساتید و مشایخ رو یا الله نصیب بفرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. آمين آمين برحمتك يا أرحم